توی این مسئله یه تیر داریم که از سمت چپ توی یه تکیهگاه گیردار و از سمت راست توی یه تکیهگاه گیردار و از سمت چپ یک تکیهگاه غلطکی داره و صورت سوال از ما میخواد که عکس العمل های تکیهگاه های A و B رو به دست بیاریم. خب قبل از اینکه مسئله رو حل بکنیم یادآوری میکنیم که اگر تیری داشته باشیم که در انتهاش یک بارگذاری متمرکز باشه، میزان خیز تیر می شود PL3 تقسیم بر 3EI و میزان شیب تیر میشه PL2 تقسیم بر 2EI. و اگر تیری داشته باشیم که تحت بار گسترده باشه، تحت بار گسترده W، میزان خیز تیر میشه W L4 تقسیم بر 8EI و شیب تیر میشه W L3 تقسیم بر 6EI. خب با این تفاصیل برای اینکه عکس العمل تکیهگاه ها رو پیدا کنیم با توجه به اینکه این تیر از لحاظ استاتیکی نامعین هست، میدونیم که اینجا یک عکس العمل آر A داریم، اینجا یک عکس العمل آر B داریم و یک گشتاور MB، یک گشتاور MB داریم. خب برای اینکه عکس العمل ها رو پیدا بکنیم این تیر رو به این شکل در نظر میگیریم. میگیم یه تیر داریم که در انتها تکیهگاهی نداره ولی یک نیروی آر A داره و این تیر که در انتها در ابتدا تکیهگاهی نداره و یک بار گسترده W داره بهش وارد میشه. خب اگر بیایم و خیز نقطه A رو در نظر بگیریم، خیز نقطه A یک خیز ناشی از عکس العمل آر A یا نیروی آر A داره و یک خیز ناشی از بار گسترده W. منتهاش خیز نقطه A که برای هر دو تای این شکل ها اگر با هم در نظر بگیرید به دست میاد، جمعشون بایستی بشه 0، چون در واقعیت اینه که اینجا نباید هیچ تغییری داشته باشه. پس من خیز رو برای این حالت و برای این حالت به دست میارم و با هم مساوی قرار میدم که همدیگه رو خنثی بکنن، چون یک نیرو رو به بالا هست و بار گسترده رو به پایین. خب برای نقطه A، پس من برای نقطه A می نویسم خیز ناشی از عکس العمل یا نیروی آر A می شود، از این شکل استفاده می کنم، میشه آر A ضرب در طول تیر تقسیم بر 3EI بایستی مساوی باشه با خیز این قسمت از تیر. خب خیز این قسمت از تیر خودش دو تیکه هست، یک خیز ناشی از بار گسترده W داریم تا این نقطه که اسمشو بگذاریم Y1 و بعد در ادامه یک تتا خواهیم داشت که تا انتها Y2 رو برای ما ایجاد میکنه. خب خیز ناشی از Y1 رو به دست بیاریم، خیز مقدار Y1 رو از این رابطه به دست میاریم، میشه W ضرب در طول تیر که هست L2 اینجا طول بار گسترده به توان 4 تقسیم بر 8EI به اضافه خب زاویه رو پیدا بکنیم از این رابطه، میشه W ضرب در L2 به توان 3 تقسیم بر 6EI ضرب در طول تیر که با تتا در اصل روش تأثیر داره، طول تیر هم میشود L2 ضرب در L2. خب میتونیم این EI ها رو با هم ساده بکنیم. این EI ها ساده میشه، چی باقی میمونه؟ میمونه آر A L3 تقسیم بر 3 بایستی مساوی باشه با W L4 تقسیم بر 8 مخرج هست، اینجا هم 2 به توان 4 میشه 16 به اضافه با ترم دوم W L4 تقسیم بر مخرج 6 داریم، یه 2 داریم، یه 2 به توان 3 میشه 16 6 ضرب در 16. خب میتونیم از این رابطه مقدار آر A رو پیدا بکنیم. قبل از اینکه مقدار آر A رو پیدا بکنیم L3 از طرفین ساده میشه، پس مقدار آر A رو میتونیم پیدا بکنیم. مقدار آر A میشود 728 W ضرب در L. خب حالا میتونیم تعادل استاتیکی برای تیر بنویسیم. یه سیگما اف وای مینویسم و یک گشتاور.
می نویسم سیگما اف وای برابر با 0. خب یه آر آ رو به بالا داریم، یه آر بی رو به بالا داریم و یک W ضرب در L دوم هم رو به پایین داریم توی شکل. اگر دقت بکنیم W ضرب در L دوم رو به پایین، آر بی و آر آ رو به بالا هست. خب W ضرب در L دوم رو به پایین، آر آ رو میتونیم اینجا جایگذاری بکنیم، پس میشه 728 WL به اضافه RB برابر با WL دوم. خب مقدار RB رو میتونیم از این رابطه به دست بیاریم. مقدار RB میشه 5728 WL. این مقدار عکس العمل. همینطور میتونیم یک رابطه گشتاور بنویسیم حول نقطه B. این بالا بنویسم سیگما M حول نقطه B برابر با 0، علامت مثبت و علامت منفی رو هم در نظر گرفتم. خب میشه یه حول نقطه B دارم گشتاور بگیرم، میشه یه دونه آر آ، پس آر آ ضرب در طولش که L هست، ضرب در L با علامت منفی، پس منهای آر آ ضرب در L، منهای آر آ ضرب در L دیگه چی؟ این W رو داریم که علامت گشتاور اون مثبت ایجاد میکنه، پس به اضافه با W ضرب در L دوم ضرب در W ضرب در L دوم میشه بار متمرکز مربوط به بار گسترده ضرب در فاصله ضرب در L چهارم. دیگه حول B اگر گشتاور بگیریم آر بی حذف میشه، ام بی رو هم خواهیم داشت به اضافه ام بی مساوی با 0. خب آر آ رو مقدارش رو داریم، آر آ مقدارش بود 728 که میتونیم توش جایگذاری بکنیم و اگر آر آ رو مقدار 728 رو داخلش جایگذاری بکنیم، 728 WL رو جایگذاری بکنیم، میتونیم مقدار ام بی رو پیدا بکنیم. مقدار ام بی به سادگی به دست میاد منهای 928 WL. این هم عکس العمل گشتاور تکیهگاه.